Det här är Ali Sakis musikband som spelar lite afghansk folkmusik. Och en del kommer från Afghanistan och en del kommer från Iran och en del kommer från Kurdistan. Vad har vi med? Det var det. Vi är jätteglada att vi fick vara här och spela för er. Hoppas att vi kunna göra vårt bästa och det ska inte bli något problem med ljudet och sådär som vi brukar ha under sån här livekoncert, men vi hoppas att det ska inte bli så. تشکر به خاطر همه شما عزیزانی که آمدین. اول رقم که بیشتر در زبان سوئدنی گفتم، گروه ما گروه تقریبا اینترنشنال میشه گفت، حالا یکم اگر اغراق‌آمیز نباشن، تنها مربوط به افغانستان نمیشه و از کشور دیگه هم هست. ما تلاش داریم که سبک یا موسیقی اسید خراسانی رو پیش ببریم با رنگبندی ها و سازبندی هایی که در گروپ ما هست. امیدوارم که امشب بتونیم چیزی که آرزو داریم برای شما ارائه کنیم و مشکلی از نظر صدا و اینا به وجود نیاید. پیش اگر مشکلی هم پیش اومد من شما عذرخواهی میکنم. ما در قدم اول میخوایم که معرفی کنیم گروه را که دوستا از کجا هستن و چه سازهایی رو مینوازن. یک دست مرتب به افتخار خودتان بزنید. یک مقدار فضا شکسته شده. معمولا خواننده ها یک بهانه داره، میگه که هر موقع که میخوانن میگه صدای افتاده است، ولی صدای من تقریبا مشخصه که افتاده، چون یعنی چند روز اخیر یک مقدار اگه سردی و گرمی شد، باران رفته شد، باران نشد، یک مقدار روی صدای من تاثیر گذاشت. تمرینات هم بی تاثیر نبود، یک مقدار من شکم هستم، غذاهای چرب و اینا زیاد خوردم، متاسفانه تاثیر خیلی منفی گذاشته. به هر صورت تلاش میکنم که امشب بهترین باشیم برای شما، به خاطر که شما لیاقت بهترین ندارید. تشکر. بازم معرفی میکنیم از سمت چپ، معمولا از راست شروع میکنم، ما از چپ شروع میکنیم. آقا رضایی، البته رضایی خود ما، نوازنده دف، پاپون، کار، ستار. خب بنوازید چیزی پنجه شما رو ببینم. تشکر. نوازنده بعدی عارف جان رسولی، نوازنده بسیار با استعداد و خردسال که الان دیگه برای خودش مرد شده و پیانو می نوازه. به افتخارش دست مرتب بزنید. نوازنده بعدی امیرعلی عزیزم که گیتار میزنه و پنجیش طلاییه. به افتخارش دست بزنید. فرهاد اون که کلارینت میزنه.
فرهاد این بار کلارینت نواخت، معمولا میزد کلارینت. هادی جان که نوازنده ساز زیبای ویولون هستن. ما ساز ویولون در افغانستان معمولا خیلی زیاد نداریم. سویدنی هم که ما اینجا نشستن اینا خیلی به ویولون علاقه‌مندن. فکر کنم این ساز براشون خیلی اینترسانت باشه. نوازنده خاکی گروه، پیر گروه که همیشه روی زمین میشینه و از دل جان مینوازه. تنها کسی که توی گروه خیلی دستمال کاغذی مصرف میکنه، به خاطر که زیاد حرف میکنه و افتخارش دست میزنه. بر حسب روال برنامه‌های ما، کنسرت‌های ما معمولا شامل دو بخش است. بخش اول گروه سنتی یا پاپ خراسانی که من با همین سازها موسیقی خراسانی اجرا میکنم و بخش دوم مربوط به جواناست که خیلی دوست دارن بیان وسط رقص کنن و شادی کنن که یک نوازنده دیگه میآید و اونایی که کمرای خود خیلی چرب کردن دیگه برای بخش دوم آمادگی بگیرن. بخش اول مربوط به آهنگایی میشه که باید بشینید با تمام وجود به شعر توجه بکنی و در عمق ترانه برید و ترانه رو با تمام وجود احساس بکنید. لذا کسایی که خیلی علاقه‌مند به رقص هستن میتونن منتظر باشن. بخش دوم ان شاءالله در خدمتشون هستیم. خب ما عملاً کسی مسئول تا کی وقت داریم ما؟ Ja, precis, på svenska. De här grupp som har spelat, de ska spela lite folkmusik från Västerland, Afghanistan, Iran och Kurdistan. Sen efteråt vi ska, efter ett litet paus, vi ska börja med lite dansmusik som kommer efteråt för ungdomarna och eventuellt för er. Tack. خب شروع میکنیم برنامه رو با ترانه اول، ترانه شماره 3 از آلبوم حرامی. ترانه بسیار زیبا، شیک و جانانه به نام بزندف. آهنگسازی ترانه با خودم است و شعرش هم از خانم توتخم حسینی. به اتفاق گروه می نوازیم، امیدوارم که شما را خوش بیاد. به افتخارشان دست بزنید.